اوایل قرن 18 میلادی ایران صفوی به ظاهر در اوج شکوه بود. اصفهان پایتختی با شکوه با کاخها و گنبدهای فیروزه‌ای هنوز نفس می‌کشید. اما در پشت این زیبایی امپراتوری رو به زوال بود. فساد دربار و ساختار اداری، ناتوانی شاه سلطان حسین، گرفتاری دربار در رقابت‌های داخلی، نداشتن توان پاسخگویی حکومت به بحران‌های اقتصادی و اجتماعی، شورش‌های محلی و ضعف نظامی، پایه‌های یکی از مقتدرترین سلسله‌های تاریخ ایران رو سست کرده بود. در همان زمان در شرق این سرزمین در کوهستان‌های قندهار جوانی از میان طایفه‌های افغان قد برمی‌افراشت. جوانی از خاندان هوتکی با نام محمود. او وارث خون جنگاورانی بود که پیشتر علیه صفویان شوریده بودند، اما در دلش رؤیایی بزرگتر از استقلال قندهار می‌جوشید، رؤیای فتح ایران. در سالهای بعد همین جوان با سپاهی از دل بیابان به سوی قلب ایران حرکت کرد و در برابر چشمان حیرت زده جهانیان پایتخت صفویان را به زانو درآورد. شهر اصفهان سقوط کرد و با آن بیش از 2 قرن اقتدار صفویان هم به پایان رسید. این است داستان صعود و سقوط محمود افغان، مردی که از دل قندهار برخاست، اصفهان را فتح کرد و امپراتوری را فرو ریخت. امپراتوری که گمان می‌رفت هرگز از پای در نخواهد آمد. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال ریال هیستوری خوش اومدید. در سال 1699 میلادی قبایل بلوچ در چند نقطه شورش کرده و دست به چپاول و غارت زدند. گرگین خان گرجی به سرعت فراوان شورش اخیر را خاموش کرد و به پاس این خدمت والی قندهار شد. اما ناآگاهی، ظلم و ستم او به درباریان و طوایف افغان باعث شورش میرویس خان هوتک علیه دولت ایران گردید. گرگین خان بعد از مدتی قلجاری‌ها را سرکوب کرد و میرویس فرمانده آنان را دستگیر و به اصفهان فرستاد. در اصفهان میرویس به ضعف دولت صفوی پی برد و با دسیسه‌ای بزرگان دربار و شاه را نسبت به گرگین خان بدگمان ساخت و سپس به بهانه زیارت مکه از شاه اجازه سفر گرفت. پس از بازگشت به اصفهان در سال 1709 میلادی از شاه اجازه گرفت که به قندهار برگردد. در برگشت به قندهار نقشه قتل گرگین خان را طرح و اجرا کرد و به پادگان‌های ایرانی‌ها و گرجی‌ها حمله کرد و آنها را شکست داد و عده‌ای را کشت و بقیه را از قندهار اخراج کرد. در همین بستر محمود هوتکی در سال 1697 میلادی چشم به جهان گشود. او پسر ارشد میرویس خان هوتک، رئیس طایفه قلجایی قوم پشتون بود، کسی که پیشتر علیه صفویان شوریده بود و قندهار را از سلطه ایران صفوی بیرون کشیده بود. میگویند میرویس مسموم شد و در بستر مرگ به جانشینانش وصیت کرد که اصفهان را اشغال کنند و حکومت صفوی را از میان بردارند. پس از مرگ میرویس هوتک در سال 1715 برادرش عبدالعزیز هوتک به قدرت رسید، ولی محمود سودای جانشینی پدر را داشت. مرگ پدرش محمود را در مسیر جانشینی قرار داد. به همین دلیل بر عمویش شورید و با مغلوب کردن عمویش در سن 18 سالگی تاج و تخت را گرفته و پادشاه جدید دودمان هوتکی شد. او جوانی بود بلند پرواز، اما برای تثبیت قدرتش ناچار شد با رقبا و حتی خویشاوندانش بجنگد. به تدریج محمود با سختگیری و مهارت نظامی توانست جایگاهش رو در میان افغانها محکم کند. در همین سالها افاقنه ابدالی هم از موقعیت استفاده کردند و سر به شورش برداشتند و هرات را تصرف کردند. محمود ابتدا سدوزایی‌های هرات را شکست داد و بعد از فرستادن سر اسدالله، سرکرده افغان‌های ابدالی به اصفهان، از شاه سلطان حسین لقب حسین قلی خان و حکومت قندهار را دریافت کرد. سپس در سال 1719 میلادی با نیروهایش از طریق کویر لوط به کرمان حمله و آن شهر را تصرف کرد. اما بعد از 9 ماه اقامت در کرمان به قندهار بازگشت. 2 سال بعد محمود با لشکری که جمع‌آوری کرده بود مجدداً از کویر لوط گذشت
و بعد از گذشتن از کرمان و یزد در سال 1722 میلادی به اصفهان رسید و لشکر صفوی را در نبرد گلوناباد شکست داد. اما به گمان آنکه نیروهای فراوانی در شهر وجود دارد، به شهر حمله نکرد و آن را محاصره نمود. در طول محاصره اصفهان محمود به دلیل نداشتن توپخانه مجبور شد به محاصره طولانی مدت متوسل شود، به این امید که آنها را به گرسنگی کشانده و ناچار به تسلیم گرداند. مطابق منابع بعد از گذشت 4 ماه از محاصره، قحطی، بیماری و گرسنگی جان هزاران نفر را گرفت. مردم شروع به خوردن گوشت انسان کردند. اگر محتوای این کانال رو پسندیدید و دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون ندید. در نهایت شاه سلطان حسین که توان مقاومت نداشت در برابر محمود تسلیم شد. بالاخره محمود اصفهان را گشود و افغانها تونستند وارد دارالسلطنه اصفهان بشن. خود افغانها هم گمان نمی‌کردند که به این سادگی اصفهان را تصرف کنند و به یک باره به سلطنت کشوری شیعی مواجه شوند که مشروعیت و امکان اداره اون رو نداشتند. آنتوان دوسرسو در کتاب تاریخ واپسین انقلاب ایران می‌نویسه هرگز تسخیر کشوری بزرگ به بهایی ارزانتر از این انجام نشد و کسانی که آن را عملی کردند به هیچ وجه تصور نمی‌کردند بتوانند از عهده چنین کاری برآیند. شاه سلطان حسین که اوضاع را چنین دید تسلیم شد و به اردوگاه محمود رفت. محمود افغان شاه سلطان حسین را مدتی سر پا نگه داشت تا به او اجازه ملاقات بده. با توجه به تشریفات خاص دربار شاهان صفوی که به زودی اجازه نشستن به اطرافیان رو نمیدادند، ایستادن شاه در برابر محمود افغان جالب توجهه. این امر اوج ذلت شاه رو در برابر افغانها نشون میده. بالاخره شاه سلطان حسین صفوی سلطنت و تاجش رو با دستان خودش به محمود افغان تقدیم میکنه. اما پیروزی در جنگ به معنای موفقیت در حکومتداری نبود. محمود پس از نشستن بر تخت سلطنت با مشکلاتی روبرو شد. دستگاه اداری صفوی از هم پاشیده بود. شورش‌ها در گوشه و کنار کشور ادامه داشت و بسیاری از مردم ایرانی حکومت او را نامشروع می‌دانستند. او برای تثبیت قدرت به سختگیری و خشونت رو آورد. ناکامی محمود در تحمیل حکومتش در سراسر ایران او را افسرده و بدگمان کرد. او همچنین نگران وفاداری مردم خود بود، زیرا بسیاری از قبایل پشتون پسر عمویش اشرف خان را به وی ترجیح می‌دادند. برخی منابع تاریخی حتی او را دچار بیماری روانی و جنون دانستند، بیماری که باعث می‌شد تصمیم‌های ناگهانی و خونین بگیرد. یکی از سیاست‌های محمود افغان بعد از تصرف اصفهان برهم زدن ترکیب جمعیتی شهر بود. او زمین‌های متروکه را به افغان‌ها بخشید و دستور داد 15,000 سرباز را با خانواده‌هایشان از قندهار بیاورند و در اصفهان سکنا دهند. محمود در همان روزهای آغازین حکومتش خیرخواهی از خود نشان داد. با خانواده سلطنتی اسیر به خوبی رفتار کرد و مواد غذایی را برای مردم گرسنه اصفهان فرستاد. اما زمانی که پسر شاه سلطان حسین صفوی طهماسپ دوم خودش را شاه اعلام کرد، محمود لشکری به سوی پایگاه طهماسپ در قزوین فرستاد. طهماسپ فرار کرد و پشتونها شهر را تصرف کردند. اما مردم که از برخورد ارتش فاتح با آنها شوکه شده بودند، در سال 1723 علیه آنها قیام کردند. این شورش موفقیت آمیز بود. سربازان زنده مانده به اصفهان بازگشتند و خبر شکست را به محمود دادند. محمود که از بیماری‌های روانی رنج می‌برد و از شورش مردم می‌ترسید، وزیران و بزرگان پارسی خود را به بهانه‌ای به جلسه دعوت کرد و آنها را سلاخی کرد. او همچنین بسیاری از نگهبانان سلطنتی را اعدام کرد. جنون محمود روز به روز شدت می‌یافت، به طوری که گاهی به ضرب و قتل نزدیکانش فرمان می‌داد. محمود هنوز کاملا بر تخت شاهی مستقر نشده بود که به پسرعمویش اشرف افغان بدگمان شد و دستور دستگیری او را داد. در ابتدا می‌خواست او را بکشد، ولی چون سربازان اشرف را بیش از خود محمود دوست داشتند، علنا گفتند که اگر کوششی برای قتل او صورت گیرد، همگی به قندهار باز خواهند گشت. محمود از تصمیم خود منصرف شد
اما حکم کرد او را در حمام فره‌آباد زندانی کنند. درهای حمام را بستند و از بالا به او آب و غذا می‌دادند. فرسایش قدرت، بی‌اعتمادی در دربار و مشکلات داخلی محمود را به سرعت در مسیر سقوط انداخت. اشرف در پی تشدید بحران روحی محمود و ناتوانی‌اش در اداره کشور با کمک گروهی از نیروهای افغان از زندان آزاد شد و در سال 1725 تنها 3 سال پس از فتح اصفهان محمود را سرنگون کرد و بر تخت نشست و به نام خود سکه زد. سرانجام محمود به فرمان اشرف به قتل رسید. یکی از انگیزه‌های اشرف برای قتل محمود خونخواهی قتل پدرش عبدالعزیز بود. افغان‌ها جنازه محمود را در کنار زاینده رود در مقبره‌ای که در زمان حیاتش برای خود ساخته بود دفن کردند. البته جنازه محمود را اهل اصفهان بعد از تخلیه افغان‌ها بیرون آورده و سوزاندند. 3 سال پس از سقوط اصفهان محمود افغان هم به سرنوشتی دچار شد که بسیاری از فاتحان پیش از او تجربه کرده بودند. مردی که با شمشیرش امپراتوری صفوی رو در هم شکست نتونست بر ویرانه‌های اون سلطنتی پایدار رو بنا کنه. بی‌اعتمادی، شورش و سایه جنون حکومتش رو در هم فرو ریخت. با مرگ محمود رؤیای کوتاه مدت افغان‌ها برای تسلط بر ایران نیز تقریباً به پایان رسید. امپراتوری صفوی هرچند از هم پاشیده بود، اما روح ایران هنوز زنده بود و در کمتر از 2 دهه با ظهور نادرشاه افشار بار دیگر پرچم ایران بر فراز قندهار برافراشته شد. تاریخ آینه‌ایه که چهره امروز رو در گذشته نشون میده. ماجرای محمود افغان فقط داستان یک شورش یا یک سقوط نیست، هشدار تکراره. امپراتوری صفوی نه با شمشیر دشمن که با زوال درونی از هم پاشید، با فساد، بیکفایتی و بی‌اعتمادی میان مردم و حکومت. تاریخ تنها زمانی زنده میمونه که دربارش گفتگو کنیم. اگه این روایت براتون آموزنده و الهام بخش بود، با لایک این ویدیو و سابسکرایب کردن کانال از ادامه این مسیر حمایت کنید. در بخش نظرات هم بنویسید به نظر شما سقوط صفویان نتیجه شمشیر محمود افغان بود یا فروپاشی از درون. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های تاریخ فشرده افغانستان نوشته حبیب الله رفیع، تاریخ ایران دوره صفوی پژوهشی از دانشگاه کمبریج، نادرشاه نوشته لارنس لاکهارت، تاریخ تطبیقی ایران با کشورهای جهان نوشته عزیزالله بیات، سفرنامه کورسینسکی و مقاله تحلیل چالش مشروعیت‌خواهی حکومت اشرف افغان نوشته سید محمود سادات بیدگلی می باشند. به روزگار و شادکام باشید.